уважаемые товарищи! Городской совет народных депутатов сообщает, что в связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка. صبح روز شنبه 26 آوریل 1986 FC پریپیات و FC ماشین بیلدرز آماده می شدن بازی نیمه نهایی جام حذفی استان رو که برای مردم محلی بسیار مهم بود شروع کنن، اما در عوض شاهد قطع بازی با حضور مردهایی با لباس شبیه لباس فضانوردها روی چمن بودن. به بازیکنها گفته شد بازی به دلیل حادثه‌ای در نیروگاه چسبیده به ورزشگاه به تعویق افتاده. بازیکن‌ها وقتی به پشت سرشون نگاه کردن، دودی که از نیروگاه ولادیمیر ایلیچ لنین به سمت آسمون شهر می‌رفت رو دیدن. بازی به روز بعد موکول شده بود. چرنوبیل یکی از شهرهای باستانی شرق اروپا است. در کتاب‌های تاریخ دست کم از قرن 12 اسمش دیده میشه. امروز در بخش شمالی اوکراین قرار گرفته و با ماشین حدود 2 ساعت از کیف پایتخت فاصله داره و در جریان حمله روسیه به این کشور تا مدت‌ها منطقه جنگی تلقی میشد. رودخونه پریپیات شاهرگ حیاتی شهره. وجود همین رودخونه باعث شد وزارت انرژی شوروی تصمیم بگیره یکی از بزرگترین نیروگاه‌های برق هسته‌ایش رو در این شهر بسازه. خط آهن، جاده‌های مناسب و صد البته آب فراوان رودخونه 3 شاخص مهمی بودند که این وزارتخونه برای ساخت یک نیروگاه هسته‌ای نیاز داشت. برنامه این بود که بزرگترین نیروگاه برق هسته‌ای دنیا ساخته بشه و منطقه رو به عنوان نماد مهندسی شوروی و ساخت منطقه سبز مسکونی هسته‌ای به دنیا معرفی کنند. 5 سال بعد اولین راکتور از مجموع 4 راکتور پیشبینی شده در فاز اول به بهره برداری رسید. تا 1983 3 راکتور دیگه هم وارد مدار شدن. جامعه مدنی پریپیات همپای نیروگاه بزرگ و بزرگتر شد. کوچه نیروی انسانی برای ساخت نیروگاه و بعداً کار کردن در اون تمدن بشری رو بیشتر از قبل به این منطقه سابقاً جنگلی تحمیل کرد. مدرسه ها، بیمارستان ها، هتل ها و صد البته فوتبال به عنوان نمادهای این تمدن بشری در مرکز امور قرار گرفتن. FC پریپیات از دل تلاش کارگرهای فعال در ساخت نیروگاه چرنوبیل برای پر کردن اوقات فراغتشون در اواسط دهه 70 میلادی متولد شد. 4 شیفت کار طاقت فرسا برای ساخت نیروگاه هسته‌ای لنین فرصتی برای زندگی به کارگرها و خانواده‌هاشون نمیداد و فوتبال تنها فرصت تنفس، دور شدن از کار و نوشیدن چند آبجوی خنک برای همه بود. علاقه مردم محلی به FC پریپیات باعث شد اونها کار رو جدی بگیرن و تو لیگ محلی کیف شرکت کنن. این تیم سالهای 80 و 81 قهرمان جام آماتورهای منطقه کیف شد. مهندسای حاضر در پروژه بعد از افتتاح 4 راکتور و رضایت مقامهای سیاسی موفق شدن چند بازیکن جوان از تیمهای دیگر رو به عنوان مهندس در شرکت استخدام کنن. البته نه برای کار، بلکه برای بازی در تیم فوتبال FC پریپیات. اونها با این روش تونستن به استعدادهای بهتر تیمشون پول بدن. با این خلاقیت پریپیات به تیمی قوی تر تبدیل شد و در میانه دهه 80 در لیگ منطقی برای خودش اسم و رسمی دست و پا کرد. در روزایی که وزارت انرژی برای ساخت 5 راکتور و البته استادیومی 20,000 نفری برای FC پریپیات برنامه ریزی میکرد، این تیم لیگ منطقی سال 85 رو با 4 امتیاز اختلاف نسبت به صدر در رده دوم تموم کرد. دنیا به کام بود. نیروگاه همونطور که باید کار میکرد.
مردم سخت کوش عاشق کارشون و زندگیشون بودن و تیم فوتبالشون آماده میشد برای قهرمانی در لیگ منطقه‌ای بجنگه. اما نه. بازی اف سی پریپیاد و ماشین بیلدرز در 26 آوریل 1986 که قرار بود فینالیست جام حذفی منطقه رو معرفی کنه هرگز برگزار نشد. اونچه مأمورهای دولتی به عنوان حادثه فنی تو نیروگاه تشریح کردن در واقع بزرگترین بحران هسته‌ای تا اون زمان و تا امروز دنیا بود. یکی از راکتورهای چرنوبیل منفجر شد و اثری 400 برابر بزرگتر و بدتر از بمب اتمی منفجر شده روی شهر هیروشیما به جا گذاشت. هرچند به بازیکنهای ماشین بیلدرز گفته شد آماده بمونن تا 2-3 روز بعد برای بازی برگردن، اما تمام شهر پریپیات حدود 40 ساعت بعد از انفجار راکتور نیروگاه چرنوبیل تخلیه شد. تعدادی از بازیکنهای اف سی پریپیاد در استخدام نیروگاه بودند و نه تنها برخلاف بازیکنهای تیم رقیب شانس فرار پیدا نکردند، بلکه مأمور شدند وارد قلب بحران بشن. والنتین لیتوین کاپیتان وقت تیم یکی از نفراتی بود که مأموریت غیر ممکن رفتن به زیرزمین راکتور منفجر شده رو ممکن کردند. سال 1987 مهاجرهایی که از پریپیات به شهر اسلوویچ کوچ کرده بودند تیم رو دوباره راه انداختن، اما یک سال بعد به دلیل نبود نیروی انسانی کافی و اشتیاق برای فعالیت تعطیلش کردند. وقتی تیم رو تعطیل کردن یه پسر 10 ساله لاغرندام تو تمریناشون بود که یکی از مربی‌ها فکر میکرد آینده خوبی داره. این مربی آندره جوون رو به استعدادیاب‌های دینامو کیف مهمترین تیم کشور معرفی کرد. وقتی 2 سال بعد آندره شفچنکو اولین بازی دوران حرفه‌ایش رو برای تیم بی دینامو کیف انجام داد، اون چه از اف سی پریپیاد باقی مونده بود با نام اف سی اسلوفتج برای زنده بودن دست و پا می‌زد. این تیم مدت کوتاهی بعد برای همیشه منحل شد. استادیومی که قرار بود با بازی نیمه نهایی جام حذفی منطقه‌ای سال 86 افتتاح بشه هرگز میزبان یک بازی فوتبال نشد. این استادیوم که هر از گاهی شاهد حضور توریست‌های مشتاق دیدار چرنوبیل میشه، باید برای میزبانی از یک بازی رسمی فوتبال تا پاک شدن منطقه از مواد رادیواکتیو صبر کنه. صبری که دست کم 25 هزار سال دیگه طول خواهد کشید.